سلام، سروش هستم. امروز بازی مستر جک معروف میخوام بهتون معرفی کنم، ورژن لندن. یه بازی کارگاهی 2 نفره، استراتژیک کارگاهی، و به این صورته که مستر جک قاتل میخواد از محله وایت چپل لندن فرار کنه و کارگاه میخواد دستگیرش کنه. یکی از بازیکن‌ها در نقش مستر جک هست و یک بازیکن دیگه در نقش کارگاه که میخواد مستر جک رو دستگیر کنه. مستر جک با هویت خودش نمیتونه از شهر فرار کنه چون دستگیر میشه و میخواد پشت یکی از کاراکترهای توی شهر مخفی بشه و در قالب اون شخصیت از شهر فرار کنه. و کاراکترهای مختلفی که توی بازی هستن که مهره‌ها و توکناشو اینجا چیدم، هر کدومش یه قابلیتی داره که قابلیت‌ها رو براتون توی بازی توضیح میدم. بازی 8 رانده، طی 8 راندگی کارگاه مستر جک رو دستگیر کنه، بازی رو میبره و مستر جک اگر بتونه از یکی از خروجی‌های آزاد شهر از شهر فرار کنه بازی رو میبره، و یا اگر بتونه تا پایان راند 8م دستگیر نشه بازم مستر جک بازی رو میبره. کارگاه یکم کارش سخت‌تره ولی خب اینطوریه که بازی خیلی طول نمیکشه و اگر بازیش کنین دلتون میخواد که جای کاراکترها رو عوض کنین، دوباره امتحان کنین و اینقدر امتحان کنین تا استراتژی بازی دستتون بیاد. بریم که کاراکترها رو بهتون معرفی کنم و چیدمان و اجزا رو بهتون بگم. Let's go. چیدمان بازی همیشه ثابته، چیدمان اولیه بازی مشخصه و توی دفترچه کامل نشون داده که کدوم کاراکتر باید کجا قرار بگیره، کدوم چراغ‌بازی‌ها روشن هستن، کدوم خروجی‌ها بازن، کدوم‌ها بستن. دریچه‌های فاضلاب 2 تاش بسته است نشون داده. همه چی رو طبق همون چیزی که توی نقشه هست باید بچینید و 8 تا کاراکتر رو من الان براتون توضیح میدم. قبل از اون یه کلی در مورد روند بازی بگم. از این کاراکترها 8 تا کاراکتری که وجود داره و چیدمانش مشخصه، هم کارت سبزش وجود داره هم کارت قرمزش وجود داره. کارت قرمز قابلیتش جداست، فرق میکنه، و کارت سبز برای بازی کردن توی راند بازیه. کسی که نقش کارگاه به عهده میگیره سمت طلایی رنگ صفحه میشینه و کسی که نقش مستر جک رو بر عهده میگیره سمت توسی رنگ یا حالا نقره رنگ زمین بازی میتونه بشینه. اگر بازیکنان دوست دارن هر دو یک طرف زمین بشینن، باز مستر جک سمتی میشینه که نقره‌ای هست این سایت و این سمت طلایی هم کارگاه میتونه بشینه. این کارت قرمزا به این صورته که همش بر میخوره. اینجا قرار میگیره اول بازی مستر جک یکیشو برمی‌داره نگاه میکنه. کاراکتری که میبینه کاراکتری هست که باید پشتش پنهان بشه و از شهر فرار کنه. کارگاه نمیدونه مستر جک پشت چه کاراکتری پنهان شده. راند بازی به این صورته که 4 تا کاراکتر بازی میشه. ترتیب بازی شدن کارتا رو بر اساس رنگ طلایی و توسی اینجا نشون داده. مثلا راند اول طلایی توسی توسی طلایی، یعنی که اول کارگاه یک کارت رو برمی‌داره نگاه میکنه، کاراکترش رو انجام میده، و بعد 2 تا پشت سر هم مستر جک نگاه میکنه از کارتا و بعد کارت آخر رو دوباره کارگاه نگاه میکنه. این 4 تا کارت بازی میشه میره کنار. 4 تا کارت بعدی بازی میشه برای راند دوم. راند شمارم بالا میاد. هر راندی که تموم میشه از راند 1 تا 4 چراغ‌بازی‌های شماره 1 تا 4 به ترتیب خاموش میشن. یعنی پایان راند اول چراغ‌بازی شماره 1 خاموش میشه، بعد 2، بعد 3، بعد 4. کار چراغ‌بازی‌ها اینه که افرادی که اطراف چراغ‌بازی ایستادن در واقع آشکار هستن و افرادی که دور از چراغ هستن پنهانن. اما اگر 2 تا کاراکتر کنار هم قرار بگیرن، به این صورت اونها هم کاراکترهای پیدا محسوب میشن چون کنار هم هستن و انگار دارن دیده میشن. بریم یک کلی چیدمان بازی رو میچینم نگاه کنید. روی شهرم نگاه کنید. محله وایت چپل محله قدیمی لندن هست. بریم روی چیدمان. خب نقشه شهر رو ببینید. 8 تا کاراکتر توی شهر قرار گرفتن. چیدمان اولیه‌اش هم کاملا طبق دفترچه است. چیزی که اینجا هست و نیازی نیست حفظ کنید. همیشه از روی دفترچه کامل میچینید و برای شروع چیدمان همیشه همین هست. 8 تا کاراکتر رو میبینید که 8 جای مختلف قرار گرفتن. این راند شمار بازیه، علامت ساعت داره. جاهایی که پلیس بسته، 2 جایی که پلیس بسته و 2 تا خروجی شهر که خروجی محله که باز هست. 4 تا در واقع خروجی داره این محله وایت چپل. و چراغ‌بازی‌های شماره 1، 2، 3 و 4 که اول بازی این 4 گوشه قرار گرفتن. 2 تا چراغ‌بازی بدون شماره هم داریم. چراغ‌بازی‌های شماره 1 تا 4 بعد از پایان راند اول تا 4 به ترتیب خاموش میشن. یعنی پایان راند اول چراغ‌بازی شماره 1، راند دوم شماره 2 به ترتیب تا پایان راند 4 این 4 تا شماره دارا همشون خاموش میشن. 2 تا چراغ‌بازی هم هستن که توی شهر همیشه هستن، فقط جای روشن خاموش بودن چراغ‌بازی‌ها رو میشه عوض کرد. و دریچه‌های فاضلاب رو ببینید که شما از طریق کانال‌های فاضلاب هم میتونید توی شهر تردد کنین. بریم پایین، از هر جای دوست دارین بیاین بالا.
فقط 2 تا از اینها بسته هست که جای باز و بسته بودن کانال های فاضلاب هم قابل تغییر دادن هست. روند کلی بازی به این صورتی که کارت های سبز رنگ 8 تاشون بر میخورن، کنار صفحه قرار میگیرن. طبق این چیزی که اینجا نشون داده هر راند مشخصه که اول کی باید بازی کنه، 2 تا کارت وسط رو کی باید بازی کنه و بعد کارت آخر رو کی باید بازی کنه. راندای فرد اینجا هم نشون داده کاراگاه اول شروع میکنه، بعد 2 تا کارت نوبت مستر جک هست، کارت آخر دوباره کاراگاه. راندهای زوج اول مستر جک، 2 تا کاراگاه، بعد دوباره مستر جک. به ترتیب این راند در واقع این راندهای بازی 8 تا راند انجام میشه. هر راند وقتی که نوشته که کاراگاه اولین کارت رو برمیداره، نگاه میکنه، کار کاراکتر رو انجام میده، بعد 2 تا کارت بعدی رو مستر جک برمیداره، یکی یکی کار کاراکترها رو انجام میده و بعد آخرین کارت رو هم دوباره کاراگاه برمیداره. به همین ترتیب 8 راند بازی انجام میشه. حالا کار کاراکترها چی هست؟ هر کاراکتری که برمیدارید اول یه کار اجباری داره و بعدش هم یه قابلیت ویژه داره که برای 6 تا از 8 تا کاراکتر، برای 6 تاش اجباریه، برای 2 تا از کاراکترها قابلیت ویژه‌شون اختیاریه. بین 1 تا 3 حرکت اینجا میتونن حرکت کنن. حرکت کردن به این صورت، نگاه کنید، این شرلوک هولمز، اینم شرلوک هولمز. یک حرکت، میتونه 2 حرکت بره، 2 حرکت، میتونه 3 حرکت بره، 1 2 3، 1 2 3. به این صورت میتونن حرکت کنن. پس بین 1 تا 3 حرکت حتما باید داشته باشن و بعد قابلیت ویژه‌شون که این پایین نشون داده، علامت ذره بین، قابلیت ریسرچ کردن و جستجو کردن و سرچ کردن. به این صورتی که کسی که کاراکتر شرلوک هولمز رو انجام میده یه دونه دیگه از این کاراکترها رو برمیداره، خودش نگاه میکنه، مقابل خودش قرار میده. اگر کاراگاه این کار رو انجام بده مطمئن میشه که مستر جک پشت این کاراکتر پنهان نشده و اگر خود مستر جک این رو برداره یه گزینه برای شرلوک هولمز برای کاراگاه حذف میکنه که کاراگاه نمیتونه مطمئن بشه که مستر جک این کاراکتره یا اون کاراکتری که جلوی خودش هست و کارش یه مقدار سخت‌تر میشه. در جریان بازی ممکنه چند بار از شرلوک هولمز استفاده بشه. بریم سراغ کاراکتر بعدی. خب کاراکتر بعدی به ترتیب از روی دفترچه براتون میگم، یعنی به ترتیب دفترچه میگم که خودتونم اگر خوندین به همین ترتیب ببینید. کاراکتر بعدی آقای واتسون معروفه، مستر واتسون. بین 1 تا 3 حرکت رو انجام میده و بعد از اون یه فانوس داره که اینجا هم نشون داده براتون. جهت نور فانوس مشخص میکنه که کدوم ور داره نور میندازه. هر طرفی مستر واتسون نور بندازه کاراکترهایی که تو اون مسیر ایستادن آشکار میشن، روشن میشن. یه همینجا تو پرانتز در مورد کاراکتر آشکار و پنهان دوباره روی نقشه براتون توضیح بدم. افرادی که اطراف چراغ گازی ایستادن آشکار هستن، افرادی که کنار هم ایستاده باشن هم آشکار محسوب میشن، حتی اگه کنار چراغ گازی نباشن. و سایر افراد توی شهر هر جا ایستاده باشن پنهان محسوب میشن. و این به چه درد میخوره؟ بیان هر راند کاراگاه از مستر جک استعلام میگیره، ازش میپرسه تو الان هویتت آشکار هست یا پنهان. میتونه بگه میتونم با این کارت نشون بده. اگر هویتش پنهان هست یعنی دیده نمیشه با این سمت کارت نشون میده، اگر پیدا هست به این صورت نشون میده. افرادی که زیر نور فانوس مستر واتسون قرار گرفتن و اطرافی که کنار چراغ گازی هستن و اطرافی که کنار هم ایستادن همشون آشکارن. این به کاراگاه کمک میکنه که از بین گزینه‌های استعداد رو حذف کنه و زنش مشخص بشه، سوء زنش نسبت به چه کسی باشه که در واقع مستر جک پشت هویت چه شخصیتی پنهان شده. خب پس آقای واتسون جهت نور فانوسش رو مشخص میکنه. نور فانوس از موانعی مثل ساختمان، باغ و چراغ گازی رد نمیشه، اما از اشخاص رد میشه. یعنی اگر توی یه لاین نور بندازه که 3 تا آدم توی اون لاین ایستاده باشن، هر 3 تاشون آشکار محسوب میشن. گفتم کاری هم با چراغ گازی نداریم، یعنی الان این 3 تاشون آشکارن، حتی اگر به این صورت باشه با فاصله هم باشن. الان این 2 تا هر 2 تاشون با اینکه کنار چراغ گازی نیستن آشکار محسوب میشن چون نور فانوس مستر واتسون افتاده روشون. کاراکتر بعدی که میخوام بهتون بگم کاراکتر بعدی آقای جان اسمیت. جان اسمیت مسئول چراغ گازی هاست، خاموش روشن میکنه چراغا رو و اول 1 تا 3 حرکت خودش رو میره
و بعدش یه چراغ گازی رو خاموش میکنه، یه جای دیگه یه چراغ دیگر رو روشن میکنه. هر چراغی که بخواد باید این کار رو انجام بده. کار کاراکترهایی که دارم بهتون میگم همشون اجباری ان تا اینجا 1 2 و 3. بریم کاراکتر بعدی. کاراکتر بعدی آقای اینسپکتور لستریت هست. اینسپکتور لستریت 1 تا 3 حرکت خودش رو انجام میده. کار کاراکترش هم اجباریه. یکی از خروجی هایی که پلیس بسته رو باز میکنه، یه جای دیگر رو میبنده، هر کدومو که دلش بخواد. اینم که گفتم اجباریه. کار کاراکتر بعدی خانم میس استیلتی هست که کار کاراکتر خانم به این صورته که بین 1 تا 4 حرکت میکنه و میتونه از تو موانع رد بشه. از تو هر مانعی که دلش بخواد میتونه عبور کنه. از توی ساختمون، چراغ‌گازی و باغ هم میتونه رد بشه. قابلیت ویژش اختیاریه، یعنی میتونید از تو موانع ردش کنید، میتونید ردش نکنید. کاراکتر بعدی آقای سرجنت گودلی هست که نگهبانه. 1 تا 3 حرکتش رو طبق معمول انجام میده و میتونه سوت بزنه، یعنی باید سوت بزنه. کاراکتر نگهبان هم اجباریه، به این صورته که میتونه اول سوت بزنه بعد حرکت کنه، میتونه حرکت کنه بعد سوت بزنه. زمانی که سوت میزنه 3 حرکت افراد بهش نزدیک میشن، یا یه نفر 3 حرکت، یا یه نفر یه حرکت، یه نفر دیگه 2 حرکت، یا 3 نفر مختلفی که یه حرکت به سمتش نزدیک میشن. به این صورت هست. ترکیب حرکت ها با خودتونه، ولی باید 3 حرکت افراد دیگر رو بهش نزدیک کنید. اینم تاکید میکنم میتونه اول سوت بزنه بعد خودش حرکت کنه، میتونه اول خودش بین 1 تا 3 حرکتش رو انجام بده بعدش سوت بزنه. کاراکتر بعدی هم آقای دکتر یا پزشک ملکه که توسط اعلیحضرت اعزام شده. کاراکترش به این صورته که 1 تا 3 حرکتش رو انجام میده و بعدش جای کاراکتر خودش رو با یه نفر دیگه عوض میکنه. این اختیاری هست کار کاراکترش، یعنی میتونه عوض کنه، میتونه هم عوض نکنه. پس فقط خانوم و این پزشک کار کاراکتراشون اختیاریه، بقیه کاراکترها قابلیت ویژه‌شون اجباری هست. و آخرین کاراکتر جرمی برت، خبرنگار، که به این صورت هست که 1 تا 3 حرکتش رو انجام میده و بعد یکی از دریچه‌های فاضلاب که بسته شده رو باز میکنه، یه دریچه دیگر رو میبنده. اینم قابلیت ویژه‌اش اجباری هست. از 8 تا 2 تا اختیاری و 6 تا اجباری. هر راند که تموم میشه 4 تا کارت بازی شده میره کنار. راند بعدی 4 کارت دیگه بازی میشه. پایان هر 2 راند این 8 تا کارت دوباره بر میخورن همشون. برای 2 راند بعدی آمادهشون میکنیم، یعنی 2 راند به 2 راند اینا بر میخورن و کنار صفحه بازی قرار میگیرن. و خب یه بار دیگه اهداف بازی رو بگم. کاراگاه باید با یکی از این کاراکترها جای کاراکتری که مستر جک پشتش پنهان شده رو پیدا کنه، دقیقاً توی اون موقعیت قرار بگیره و بگه که من دستگیرت کردم. اگر درست تشخیص داده باشه و دستگیر کرده باشه که بازی رو برده، ولی اگر اشتباهاً جایی بره که کاراکتر اشتباهی رو دستگیر کنه، درجا بازی رو میبازه. و مستر جک 2 راه برای برنده شدن داره. یا از یکی از خروجی‌های باز شهر فرار کنه، بره بیرون با هویت پنهان، یعنی باید در راندی که هویتش پنهان هست راند بعدیش بتونه از شهر فرار کنه، یعنی جایی که اعلام کرده من هویتم پنهانه، راند بعدیش بتونه از شهر فرار کنه. و یا تا پایان راند 8م توسط کارآگاه دستگیر نشه. در یکی از این 2 صورت مستر جک قاتل برنده بازی هست. حرکت کردن رو با مثال براتون بگم دوباره. این خانوم که قابلیت ویژه‌اش اینه که از تو موانع میتونه رد بشه و 4 حرکت داره. به این صورت نگاه کنین. 1 مثلا 2 3 4 کامل میتونه از تو موانع رد بشه، ولی رو موانع نمیتونه بیسته. میتونه بگه که 1 2 مثلا 3 4 تا 4 حرکت، 1 تا 4 حرکت. استفاده از دریچه فاضلاب رو بگم. اگر هر کاراکتری بخواد وارد دریچه فاضلاب بشه، به عنوان یه حرکت از توی یه دریچه وارد میشه و از توی یه دریچه دیگه خارج میشه. مثال براتون بزنم، نگاه کنید. الان اینجا ایستاده، یه حرکت میاد اینجا، حرکت دوم از هر دریچه دیگه که بخواد میاد بالا، میشه 2 حرکت و حرکت سومش رو هم انجام میده. شما میتونید اینجوری حرکت کنید، 1 2 برید داخل، از یه دریچه دیگه بیاید بیرون و روی دریچه بایستید. هیچ اشکالی نداره. وقتی روی یه دریچه میرسید طبیعتاً کسی دیگه نمیتونه روی دریچه بیسته، ولی افراد میتونن از اون دریچه همچنان تردد کنن. به این صورت نگاه کنید. مثلا فرض کنید یه نفر نزدیک دریچه هست، میگه 1، از دریچه که شما روش ایستادید میاد بالا 2
و بعد میاد کنار 3. یعنی باید یه حرکت اضافی داشته باشه که بتونه وقتی از دریچه اومد بالا ادامه بده و روی در واقع موقعیتی که شما ایستادید نایسته. و فقط در صورتی که با این درپوش ها دریچه بسته شده باشه شما نمیتونید از اون دریچه تردد کنید، اما باز هم میتونید روی اون دریچه بایستید. 1 2 3 روی دریچه‌ای که ایستاده شده بایستید. و اگر شما روی در واقع دریچه فاضلاب ایستاده باشید، کاراکتری که خبرنگار که میتونه جای دریچه های باز و بسته رو عوض کنه، میتونه دریچه زیر پای شما رو ببنده در حینی که شما روش ایستادید. به این صورت نگاه کنید، میبنده دیگه، شما رو میذاره روی درپوش کاراکترتون رو. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردید. اگر سوال یا نظری دارید حتما برامون کامنت بذارید. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.